بریم با هم دیگه یاد بگیریم که چطوری یه مجسمه اسب آبی درست بکنیم. اول از همه یه بادکنک داریم که برای تنه میخوایم استفاده بکنیم. بادکنک رو باد میکنیم و میخوایم با این باریکه های روزنامه اون رو پوشش بدیم و بتونیم اون تنه اصلی رو بسازیم. پس روزنامه ها رو به این صورت و باریکه برش میدیم. اول یکم چسب چوب روی سطح بادکنک میزنم و بعد روزنامه خودم رو میچسبونم و یک بار دیگه از چسب چوبم برای لایه دوم روی اون روزنامه استفاده میکنم. تقریبا شما نیاز دارید که حداقل 10 لایه به همین شکل اقدام بکنید تا خروجی کارتون بسیار سفت و مستحکم بشه. حالا نوبت به ترکوندن بادکنک میرسه و من بادکنک رو از روزنامه ها جدا میکنم. بعد از اینکه بادکنک جدا میشه میبینید که چقدر بدنه اصلی من سفت و مستحکم هست و اصلا اینطوری نیستش که فشار بدم و تو رفتگی ایجاد بشه. حالا نوبت به سر مجسمه میرسه. من از یونولیت استفاده کردم که شما میتونید از مقوا کارتون هم برای بیس اصلی استفاده بکنید. اول از همه اون شکل سری که میخوام رو روی یونولیت میکشم و بعد اون رو برشش میدم. فقط دقت بکنید چون ما نیاز داریم که لبه های کارمون، ببینید الان جای گذاریش روی تنه اصلی به این شکل هست، اما لبه های بسیار تیزی داره این یونولیت. پس باید با چاقو، کاتر یا هر وسیله تیزی که دارید این حاشیه های تیز رو برش بدید و سعی بکنید اون حالت منحنی رو ایجاد بکنید. هر دو طرف این یونولیت رو دقیقاً همین کار رو انجام میدیم. خب حالا نوبت میرسه به لب بالایی کارمون. دوباره مجدد روی یونولیت برش میدم و چون ضخامت زیادی داره باید اون قسمتی که به سطح زیرین میچسبه یه حالت شیب مانندی رو ایجاد بکنم تا کارم به خوبی روی سطح زیرین بچسبه. برای لب بالایی هم دقیقاً شما باید اون حالت تیزی اطراف یونولیت رو با کاترتون برش بدید و سعی کنید اون حالت کرو و منحنی رو ایجاد بکنید. من برای چسبوندن این دو لب به هم دیگه از چسب چوب استفاده میکنم. شما میتونید حالا هم از چسب چوب و هم چسب مخصوص یونولیت استفاده بکنید. من خودم از چسب مخصوص یونولیت استفاده کردم، خیلی راضی نبودم، پس از همین چسب چوب برای چسبوندن لب بالا به لب پایین استفاده میکنم. برای اینکه خیلی خوب به هم بچسبه از خلال دندون برای اتصال این دوتا استفاده میکنم و در نهایت هم یه چسب کاغذی دور تا دور این دهن رو میگیرم تا زمانی که کامل خشک بشه و برم سراغ مرحله بعدی. در مرحله بعدی نوبت به این میرسه که بخوام جزئیات بیشتری رو روی این سر ایجاد بکنم. پس روزنامه های خودم رو مچاله میکنم و بعد یک بار اون رو مچاله میکنم، باز میکنم و بعد دوباره به حالتی که تمام اون حالت مچاله شده ی روزنامه به زیر اون روزنامه بره و یه سطح صاف ایجاد بکنه انجامش میدم و روی کارم نصبش میکنم با چسب کاغذی. هر جایی که شما نیاز داشتید در مجسمه هایی که میخواین روی اون پاپیه ماشه بکشید، هر جا احساس کردید که نیاز به حجم دهی دارید شما باید از روزنامه استفاده بکنید. حجم دهی هایی به این شکل، وگرنه خیلی از متریال ها هستن که در پاپیه ماشه به عنوان یعنی به عنوان اسکلت استفاده میشه. ولی روزنامه یه چیز خیلی روتینیه که هم در دسترس هم خیلی راحت باهاش میشه اون حجم دهی مد نظر رو انجام داد. من سعی میکنم ویدیو رو کات ندم، یعنی برای کسی که اولین بار هستش که با این سبک آشنا میشه بهتره که ویدیو کات نخوره تا بتونید همه مراحل رو ببینید.
نوبت به ساخت دست میرسه. ببینید من یه الگو درست کردم، بنا به اینکه خب اسب آبی کلا پاهاش خیلی کوچیک هست، توی این هم کمی اگزاجره میکنیم و اون حالت پاهاش نسبت به تن و سرش خیلی کوچیکتر هم هستش. اما الگوم رو روی یونولیت در میارم و بعد دوباره مجددا شروع میکنم به حجم دهی با روزنامه، دقیقا طبق چیزی که قبلا روی سر این مجسمه من اومدم پیاده سازی کردم. دقت بکنید بچه ها، من قبلا توضیحات بیشتری رو راجع به حالا روزنامه و نحوه چسبوندنش روی سطح و این موارد توضیح دادم، چه در ویدیوی ماه که لینکش رو بالا قرار میدم و چه در ویدیوی آینه که یعنی قاب آینه که من لینک اولین قسمتش رو اون بالا قرار میدم. اگر دوست داشتید اون دو ویدیو رو هم نگاه بکنید. من دیگه سعی کردم کات آنچنانی روی این قسمت ندم و تمام مراحلش رو ضبط بکنم که گفتم اگر کسی برای اولین بار باشه که داره این سبک اسکلت سازی رو میبینه، بهتر هستش که تمام مراحل رو کامل بتونه نگاه بکنه که از روی دست من یا از روی این ویدیو خودش بیاد حجم دهی رو انجام بده. پس در نتیجه من دیگه توضیح بیشتری نمیدم. نحوه حالا مچاله کردن روزنامه رو که میبینید به چه شکلی هست، یه بار مچاله میکنم، همه اون حالتهای مچاله رو میبرم زیر و یه سطح صاف سعی میکنم ایجاد بکنم تا بتونم راحت تر روی سطح اون کار رو سوار بکنم. دیگه پس توضیح بیشتری نمیدیم، یه کوچولو دورش رو تندتر میکنم تا شما این مراحل رو ببینید و بریم سراغ مراحل بعدی. خب بچه‌ها، به این مرحله رسیدیم و ما یه تنه درست کردیم، یه دونه سر درست کردیم به این شکل که بیاد اینجا سوار بشه و یه سری دست‌های انگار دست و پای این اسب آبیم رو درست کردیم.
حالا من کاری که کردم این هستش که این نحوه ساخت دستشو که دیدید، حالا اومدم با یه نخ اون قسمت هایی که باید یک کم مثلا اینجوری منحنی بشه رو یه نخ اینجوری رد کردم، جای این انگشتاشو هم درست کردم که با موقع خمیر گذاری بتونم جزئیات مثلا کار رو میخوام بدم راحت تر باشه. پس شد این تنه، این سر و این دست ها که حالا من فقط نمادیم اونجا بکنم یه چیزی میفته. نمیخوام بچسبونم به این علت که وقتی اینو بچسبم همگذاری فوق العاده سخت میشه. پس من دارم جدا جدا یاد میدم. این فقط بابت این نیست. خب شما از روی این اسکلت سازی، حالا مثلا توی این بادکنک استفاده شده، توی این لانولیت استفاده شده که اومدیم با روزنامه حجم دیدی دادیم، دقیقا دست و پاش هم همینطوری بیسش لانولیت اومدیم با روزنامه انگار بهش حجم دادیم. یه چیز خیلی خیلی روتین و کاربردی هست در پاپی ماشه که شما بیاین با روزنامه حجم بدید و نحوه حالا مثلا اون تا دادن روزنامه اینها رو هم توی ویدیوهای قدیم مثل ویدیوی ماه و اینها کامل توضیح دادم. اگر ندیدید اون ویدیو رو هم حتما تماشا بکنید که بهتون یاد دادم چطوری با پاپی ماشه یه دونه ماه درست بکنید. پس کلیت کارمون تا اینجا میرسه، چون ویدیو خیلی طولانی میشه، هم آپلودش بر من سخت میشه، هم نمیتونم یه تیکه براتون فیلم برداری بکنم. پس اینو تا اینجا داشته باشید این اسکلت سازی رو، ولی جزئیاتش موقع خمیر گذاری، یعنی مثلا هر موقع این سره میخوام چشم بذارم، میخوام مثلا اون سوراخ بینیش رو مشخص بکنم، دندوناش رو بذارم، اینا مال زمانی هستش که دیگه میخوام خمیر گذاری بکنم و یه سری جزئیات توی خمیر گذاری اعمال میشه، ولی یه سری جزئیات در اسکلت سازی. من اسکلت سازی پایم رو انجام دادم. انشاءالله در ویدیوهای بعدی ما شروع میکنیم خمیر ساختن و خمیر گذاری روی این کارمون. ولی این مابین بچه ها، من چون مدت زمان زیادی هستش که در کانال یوتیوب هم فعالیت نکردم، این مابین یه سری ویدیوهای رنگسازی هم قرار میدم. حالا مثلا رنگ‌های مختلف و اینجور چیزا میام ترکیب رنگاشو بهتون میگم، اون مابین از اون ویدیوها میذارم. ولی باز مثلا ویدیوهای تایم بالاتری، حالا اولین ویدیوهای تایم بالاتری که میخوام بعد از این ویدیو بذارم مربوط به ادامه این اسب آبی هستش که مجسمه‌ش رو میخوایم با پاپیه ماشه و هم دیگه یاد بگیریم. تمام نکاتش برای ساخت بقیه مجسمه هم دقیقا به همین شکل است. انشالله اگر بتونم حتما مجسمه های بیشتر و با جزئیات بیشتر رو حتما بهتون یاد میدم. فقط لطفا اگر تا اینجا دیدین لایک ویدیو یادتون نه، چون اگر به آخر ویدیو رسیده باشید و لایک کنین، لایکتون احتمالا روی ویدیو من میشینه. اوایلش بخواین لایک کنین لایکتون نمیشینه و حساب نمیشه. و اگر هم دوست داشتید کانال منو سابسکرایب بکنید. مرسی، ممنون که همراه هم بودید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.